امروز الحمدلله که اگر شما شب گوش کرده باشین، رئیس جمهور پشتیبانی از اسلام میکند، پشتیبانی از دین اسلام میکند و میگوید که این دین، امشب ما گوش کردیم، همه شما گوش کردیم، این دین صلح‌خواه است، دین نیکخواه است، دینی هست که میخواهد در سراسر عالم صلح پیدا کند. این گونه دین است. این دین به تروریسم هیچ وابستگی ندارد. امشب اینها از زبان رئیس جمهور ما و شما صدا داد. وقتی رئیس جمهور پشتیبانی از اسلام کند، رئیس جماعت کی است؟ رئیس جمهور پشتیبانی از اسلام میکند. салом дӯсто, бисёри шумо аз простатит тағмисӣ мекашиде. марҳамат бародаро, ба шумо тавсия метавонам полноценный курс лечения барои простатит. иншаллоҳ ки ҳам мардонага ба ход мекунад, ҳамчунин желаниям хобагия хуб мекунад, ҳам барои гурда, меъда, қади рӯдуҳо беҳад эффективнай. трилибусмасин, 2 дона равғани хилба, 1 та қисал ҳинди, 2 пачка фитосвеча. غیر از این شرکت شفافرما برای شما حجامه بپول را پیشنهاد می‌نماید. کسانی که در شهر مسکو قرار دارد، هم رفته حجامه کنند، هم داروهای خود را دسترس نماید. مرحمت. سلام علیکم رحمت الله و برکاته. همه کسی نظر سوزین. اینا ما از سرحد قزاقستان گشتیم. اینا بچه‌ها چخیر رفت آمدگی خودشون ای آواز خودشون بشنوین. اینا سلام علیکم بچه‌ها. اینا شکر خدای اینا رفتیم اومدیم. اینا از داکمنت همین ماشین قطعی رفت اومدگی. همین ماشین خودش میگذرونه، با خودش عبرت نمیگیرن، میبیه. تلفن‌ها پراور کنه میکنن، یگم چه پراور کنه میکنن. تنج رفتیم اومدیم. راه در دو جوده من کردن، در داکمنتوشو ندیدم. من ماشه خودم معامله کردم. محمود به داکمنت بدیا؟ چند قبل داکمنت واسه نکرده بودم. اینا همین کارات رفتم اومدم بیس پرابلم همین ماشین قطعی داکمنت اینا میگراسیون که پیچت نچت هم آشنا بود. خدا میگوید فذکر فإن الذکر تنفع للمؤمنین. به مردم پند دهید. پند جمعیت آباد میکند. من چند برآمدهایی که در دوشنبه داشتم، در بین بسیار وظیفه‌دارهای کلام بود. گفتیم پیغمبر خدا گفته است که هر وقتایی که اگر شما امر معروف و نهی منکر را ترک کردید، برکت قرآن از آن سرزمین برداشته می شود. من امروز همین آرامی که در جمهوری می بینم و دائم دعا می کنم که خدا این آرامی را از ما نبردارد. من این آرامی را، این یکدیگر فهمی را در همین موعظه ها می بینم. این پیشروی هایی که ما دعا می کنیم در هر یک نماز که خداوند اقتصاد دولت ما را بلند گرداند، رهبری دولت ما را عمر دراز دهد، عملهای خیری که دارن برای آبادانی تاجیکستان خدا موفقشان گرداند، این دعاها یا تأثیر ندارند؟ البته تأثیر دارند. در بین 1000-2000 آدم دست میبرداری، خداوند دعای ما و شما را قبول میکند. پس باید که البته اون برادری که کسی نه اون مخلصی من میشد، هیچگاه من نمیکرد که در معرکه‌های اونها ما اشتراک نکنیم. این مخلص نبوده است. اگر مخلص میشد میگفت که البته این شخصی است که ما خودمان همچو یک آدم حکومت به حساب میرویم. ما از یگان دنیای دیگر نآمدیم، ما فرزند همین دیار هستیم و ما نیکخواه همین دیار هستیم و ما دعایم دعا میکنیم که انشاءالله این جمهوری ما را خدای مهربان پرفیض و پربرکات نگه بدارد. خوش به حال همون رئیس جماعت هایی که در این کارها صد راه نمیشوند بلکه خود تشکیل میکنند. یکی وقتی که پیش راه را میگیرن فراموش نکنن که این نبطش ربک لشدید. خدا میگوید ای انسان یقین بدان که عذاب من بسیار دردناک است، عذاب من بسیار سخت است. کدام شما اگر مقابلیت نشان میدین، کدام شما اگر پیش راهی موعظه و اسلام میگیرین، فراموش نکنین که وعید حق بی‌نظیر است که ایزید دیرگیر و سختگیر است. خدا دیر میگیره و بسیار سخت میگیرد. اکای دامله حاجی میرزا، در مسجد ما یک ملا داشتیم، نماز را نه سراستیمه میخواند و نه آهسته.
یعنی میانه، او را و یک ملای دیگر داریم او تیز میخواند، او را میخواهند. آیا گناهگار میشوند یا نه؟ شما چی توصیه میدهید؟ البته امروز مردم ما بسیار مانده شده است. بسیار اگر یک کار شیطانی باشد، اگر یک کاری که در او گناهگار می شود، اگر ساعتها راستشمانی ساعتها میستد، لیکن برای نماز که اگر همین پیشواهایی که ما داریم، نمازهای همین 4 رکعته را اگر زور بخوانند یا 3 دقیقه میخوانند یا 2 دقیقه میخوانند. دیگر داریم او تیز میخواند، او را میخواهند. آیا گناهگار میشوند یا نه؟ شما چی توصیه میدهید؟ البته امروز مردم ما بسیار مانده شده است. بسیار اگر یک کار شیطانی باشد، اگر یک کاری که در او گناهگار می شود، اگر ساعتها راستشمانی ساعتها میستد، لیکن برای نماز که اگر همین پیشواهایی که ما داریم، نمازهای همین 4 رکعته را اگر زور بخوانند یا 3 دقیقه میخوانند یا 2 دقیقه میخوانند، در همین مردم ما طاقت ندارد. حالا که رسول اکرم میگوید اسوأ الناس سراقة الذي يسرق صلاته، بدترین دزد گفته است پیغمبر دزد نماز است. بدترین دزدها دزد نماز است. قیل یا رسول الله کیف یسرق صلاته، گفتن ای پیغمبر خدا آیا نماز را هم دزدیده می شود؟ قال لا یتم رکوعها ولا سجودها، کسی که اگر رکوع را پره نمی کند، سجده را پره نمی کند، پیغمبر خدا گفتن وای دزد نماز است، وای از نماز دزدیده ایستاده است. از این خاطر من طرفدار همان ملا امامی هستم که نماز با حضور میخواند، نماز سراسیمه نمیخواند. لیکن اگرچه در بین قوم میخواند، پیغمبر خدا میگوید اذا اما احدکم الناس فلیخفف فإن فیهم الصغیر والکبیر والضعیف وذا الحاجه و اذا صلى لنفسه فلیطول ما شاء. این بسیار به مذهب ما نزدیک است که رسول اکرم میگوید کدام شما اگر ملا امام شدید بایستا که نماز سبک خوانید، یعنی سبک که نیکی دیگر در 1 دقیقه تو 4 رکعت خوانید، یعنی رکوعات به حضور باشد، سجدهات به حضور باشد. زیرا این که در قوم گفته است پیغمبر آدمای ضعیف هستند، آدمای بیمار هستند، آدمای صاحب حاجت هستند. وقتی شما تنها گذار باشید بعد چی قدر می توانید دراز خواندن گیرید؟ لیکن الحال ما می توانیم که یعنی به حضور، نه آنقدر تیز نه آنقدر آهسته، بلکه همون میانه‌ای که همون ملا میخوانده است همون بهتر است و همون ملا را در جای خودش گذارن ان شاء الله ثواب میگیرن و اگر شخصی را که برای تیز خواندن میارن در او گناهگار میشوند. حاجی میرزای محترم بگوید که رفتن زن به مزار آرامگاه درست است. در یک ثبت آواز شنیدم که کسانی که بی فرزند هستند گناه کردند و باید از گناههای خود توبه کنند. نخواد همه بی فرزندها با گناه بی فرزند باشند. نگاه قرآن در دنیا و آخرت برای بی فرزندها چیست؟ در یک قشلاق ناحیه واسع در اوچسکه نزد حولی قبرهای کهنه پیدا شد، حتی در آنجایی که قضای حاجت میکنند این خیل قبرها پیدا شد. شما با این چی میگویید؟ با احترام مخلص شما. یعنی رفتن زنها به مزارها منع هست، باید که زنها البته به مزارها نروند و این طریقی که الحال مردها زیارت کرده ایستادن که خود گناهگار میشوند، باز این زنها که از مردها دیده ضعیفتر ایمان هستند. امروز مردم ما و شما وقتی به مزارها می رویم از بوسه کردن همان غیشتهایی که در اطراف مزارها هست،
سنگ‌هایی که در پیش مزارها هست ما و شما از اونها بوسه میکنیم و اونها را مثال دستها را در بالای اون مزارها میگذاریم و در دیده ها میمالیم. اینها شرک به خدا هستند. شما در اینها گناهگار میشوید. مزارها را زیارت میکنین، طریق درست زیارت کنین. رفته در نزد مزار، در نزد مثال حضرت امیر سعید حمدانی که ما و شما امروز همه بسیارتر مثال در نزد او کس دعا و درود میکنیم، دعا کنین که خداوند مغفرتش کند، خداوند گناههای او را ببخشد. نه اینکه شما از او کس مدد طلب میکنید. نه اینکه مثال من نزد تو آمدم برای که فرزند ندارم، فرزند برای من نصیب کن. باور کنی مشرک میشود انسان. حضرت امیر جان بنده خدا بود. فرزند دهنده و فرزند میگرفتگی همون ذات است. خلاص فرزند در دست هیچ مزار و در دست هیچ اولیا و در دست هیچ پیغمبر نیست. خدا خود در قرآن میگوید. از این خاطر اون زنهایی که امروز باز با این لباسهایی که در بردارن که وقتی وارد اون آرامگاه میشوند چی غضبی اون حضرت بیدار میشود، چی غضبی در او پیدا میشود. از این خاطر به نهایت خوب میشود که نه ما دخترهامونه در حالت عروس کردن پیش حضرت بریم که شرمنده میکنیم خودمانه، و نه زنهامونه اجازت دهیم که رفته در اونجا دعا کنن. همون پخت و پزی که زنهای ما و شما میکنن برای ارواح حضرت امیر جان، اگر در همون همسایه ها تقسیم کنین انشاءالله وای از شما خوشنود میشود. من به شما وعده میدهم روحانیتش خوشنود میشود و همسایه ها از شما برخوردار شوند. این برای شما بهتر است. باز میگویم که حضرت امیر جان طرفدار قلمه نبودند، طرفدار گوسفند نبودند، طرفدار مال دنیا نبودند. اگر اونها از پی اینها میگشتن امروز نام او در عالم مشهور نمیشد. امروز حضرت سلطان ویس قرنی را حکایه میکنم. بچه ها ما کنه رفتیم، میگوید میروی در بالای سبزگاری ها و کت های همون مزار زنها خواب هستند. این است نتیجه رفتن زنها به مزارها. در همونجا خواب است. این خواب است. یک پاش بیره می شود، یک کرتش بالا می شود. آیا شرمندگی نیست؟ این صدها مرد تماشا میکند. باز از همه بدبختیش همین است که در همونجا یک چشمه بوده است. چشمه بوده است. یک جوان در همینجا، یک جوانی با عقل است، در همین بین شما هست. آمد بر من گفت که داملا گفت من همون یک چشمه بوده است در همون حضرت سلطان ویس قرنی که میگه چشماتا میپوشی و دست در همون داخل چشمه میپرتای و چند سنگه که اگر در دستت آمد همون قدر فرزند خدا بر تو میدهد. من دست ما پرتافتم، در دست ما یک شیشه آمد. خلاص من گفتم بسیار بنده نیکبخت بوده ای تو، بسیار بنده نیکبخت بوده ای که خداوند بر تو نشان داد. اگر دست میبرید باز من خرسندتر میشدم. یعنی به تو جزا داد که تو بیدار شو که در اینجا فرزند نیست. او تا کی ما و شما اینقدر بی مدنیت و بی عقل هستیم؟ اینقدر ایمان ما و شما ضعیف است که ما و شما از یک چشمه دست میپرتای چند سنگ آمد صاحب همون قدر فرزند میشدی تو. پس قدرت پروردگار کجا میشود؟ اینا را شما باور نکنید. پدرای عزیز، من به خدا قسم انشاءالله من جمعه آینده یک برادر در باب شرک به من سوال کرده، من درباره شرک کمی به شما صحبت میکنم. اینا شرک به خدا هستند. این است نتیجه زنهای ما و شما به مزارها رفتند. این چگونه مردی است که زنی من از همینجا میخیزد خاولینگ زیارت میرود؟ من خود در خانه هستم. زیارت حضرت سلطان ویس قرنی برای زن مهم نیست. وی کار کند که همین شوهر یک بار خندش بیاید وی 1000 سلطان ویس قرنی را زیارت کردگی است.
برای زنهای ما و شما زیارت شوهر مهم است. شوهر تا زیارت کن، شوهر تا دعاش بگیر، شوهر خوب استقبال کن. از 1000 رفتن پیش سلطان ویس قرنی برای تو افضل تر است. این خدا میگوید. افسوس که چی مردهامان و چی زنهامان از تعلیم و از معرفت دور شدیم. اینجا یک سوال دوم این بود است که یعنی زنهایی که به فرزند هستند اینها را گویا که زنهای گناهگار باشند. نه، اینها زنهای گناهگار نیستند. خدا در قرآن میگوید که من بر شما فرزند نرینه میدهم. در سوره شورا هست. من بر شما فرزندهای مادینه میدهم یا به شما یک بار دوگانیک میدهم یا اینکه من شما را تماما فرزند نمیدهم. این لفظی همون ترجمه آیت همون از سوره شورا هست. یعنی این قدرت پروردگار است. این برای عبرت گرفتن همون شخصانی هستند که فرزند دارند، که این آدمی بی فرزند دیده عبرت بگیر که خدا همین قدرت داشت که تو را بی فرزند کند، لکن تو را فرزند که داده است این نعمت در خیانت نکو، نعمت در راه اسلام پرورش کن. آدمهای نابینا را برای آدمهای بینا مثل آورده است، حکمت آورده است که خدا میگوید من قادر بودم که تو را نابینا کنم، لکن وای نابینا کردم، تو را بینا کردم. این چشمها را تو در دیدن حلال کرده های خدا صرف کن. با این چشمها تو به مسجد قدم زده رو. آدمهایی که فلج در بالای جایگاه های خوابند، اونا برای ما و شما عبرت هستند که خداوند میگه من قدرت داشتم تو را فلج کنم، لکن فلجت نکردم. این تنی سالم تو در راه خدا صرف کن. از این خاطر اون زنهایی که بی فرزند هستند این معنی او را ندارد که اونها را خدا غضب کرده باشد، بلکه خداوند نبوده است، در تقدیرشان نبوده است. از این خاطر اونها را خداوند صاحب فرزند نکرده است. و این زنها و این مادرها هم ناامید نشوند، بلکه به سوی خدا دعا کنند، شاید خداوند برای اونها فرزند نصیب بگرداند. قبرهایی که پیدا شده باشند بهتر و خوبترش همین است که اون قبرها را پوشیده کنند. اگر ما و شما در حوله ها میکنیم برای یک حاجت خانه کندن که میبراید یک قبر، این قبر را باید که ما و شما روش پوشانده کنیم. و اگر مدتش از 40 سال گذشته باشد، این حالت در بالای این در هر عمارتی که کنین جایز است میگوید در فتواها. حتی 30 سال هم آمده است. 30 سال یا 40 سال که از یک قبرستان که گذشت میتوانند که همون قبرستان را رشد کنند در بالاش عمارت ها کنند. وقتی که 30 سال در بعضی از فتوای خلاصه میگد که 40 سال اگر گذرد و در اوجا یگان مرده نو گرانده نباشد، یعنی 40 سال از آخران مرده گذشتگی باشد. آخران مرده که امروز میگذرانیم 40 سال بعد همین ما میتونیم که همون قبرستان را رشد کرده در بالاش عمارت کنیم. داملای محترم، التماس به سوال من جواب دهید. اگر شخصی از مصالح بینایی مسجد برده خانه‌اش را تعمیر کند، فردا حالی او چی می شود؟ هم آدمایی که از مسجد می دزدند و میبرند، مثال خانه‌هاشون آباد میکنن، همونا را رفته پرسین، همونا را حالشون ببینین، خودتان میدونین که مثال خداوند با آنها چی معامله میکنه. است که از مسجد در زمانهای پیش همین قدر نگذشت از پدرای ما و شما میگفتند اگر یک خس از مسجد به خانه برده شود خانه او خاکباد می شود. یک خس. لیکن معنای خاکباد معنای را ندارد که خانه وی چپه شود. یعنی معنای ای را دارد که وی آدم بدبخت است. وی از همه در دزدهای بدترین انا همون انسانی است که از مصالح بینایی مسجد می دزدد. وای به حالش. لیکن اون کسانی که خیر احسان میکنند در مسجد و اون اگر پیشوا کدام کسی نباشد که مثال وقتی می دزدد وای در گناه او وای شریک است، این آدمی می آوردگی ثواب شد در نزد پروردگار میگیرد.
بسیار شرمندگی هست. السلام علیکم بابای حاجی میرزا، شما خود یکی از ملا امام مسجد شهر کولاب هستید. مرحمت کرده بگویید که اگر قومی که از قفای ملا امام نماز میخواند ولی برای پیش در آمدن او راضی نیستند، نماز خوانده اونها چی میشود؟ ما اینا چندین بارها گفتگی هستیم که پیغمبر خدا میگوید ثلاثه لعنهم الله، سه قومی هست که در لعنت خدا گرفتار هستند. در بعضی احادیث ها میاد که سه قومی هست که نماز اینها را پروردگار قبول نمی سازد. یکی از اونها کی است؟ من ام قوما و هم له کارهون، یک شخصی که ملا امامی میکند و مردم از او راضی نیست. خدا میگوید، یعنی پیغمبر خدا گفت لعنت خدا بر همین خیل ملا امام باد که مردم از او راضی نیست و وای به زوری یا به سیاست یا به مالداری یا به فرزندداری یا به دیگر راهها همون محراب از خود کردگی هست. نابسته قوم از او راضی هست یا نیست، وای ملاگیش دوام داده ایستاده است. پیغمبر خدا گفت لعنت خدا بر این خیل ملا امام باد. یعنی ملا امام باید شخصی باشد که تمام مردم باید دوست دارد، مردم باید احترام کند. دوست داشتن ملا امام و احترام ملا امام از چی پیدا می شود؟ از عملهای صالح خود ملا امام، از عملهای نیکی خود ملا امام. لیکن اگر ملا امام باشد که حقیقت گو باشد و مردم حقیقت شنیدن سخنهای او را نداشته باشند و خواهند که وی عوض کنند، اینجا قوم در لعنت خدا گرفتار می شود. السلام علیکم داملای محترم، مرحمت کرده بگویید که در حالتی که مؤذن مسجد از آن را به قاعده هایش گفته نمیتواند، از روی نظر اسلام به او چی حکم هست؟ برای چی ملاها از بالای این نظارت نمیبرند؟ یعنی البته کسی که اذان غلط میخواند در نزد پروردگار گناهگار میشود. عزیزای ما و شما میگویند در اذان 10 جای خوف کفر است. یعنی اذان هم باید که شخصی اذان گوید که اذان را گذراندگی باشد. امروز الحمدلله که مثال هست مسجدهایی که یعنی همه مسجدها الحمدلله امروز آباد هستند، اذانهای درست میگویند. کدام شخصانی که مؤذن هستند میتوانند که نزد این مؤذنهای یعنی مسجدهای جامع آمده از اینها تعلیم گیرند و رفته در محله ها و قشلاق های خود اذان گویند. و الا هم اذان دهنده گناهگار است و هم قومی که اذان او را میشنوند همگی گناهگار میشوند. داملای محترم، برای مردها و زنهایی که خود را مسلمان میگویند و با زبان مادری خود حرف زدن نمیتوانند و لباس مسلمانی را یگان بار هم نپوشیدند، در همین موضوع کمی روشنی میانداخته تا که آنها میفهمیدند که مسلمانی چیست. انشاءالله ما در باب لباس هاش که صحبت داریم، علاهیده صحبت میکنیم. و در باب کسانی که زبان مادری خودن نمیدانند گفتگی، یعنی اگر شاید اگان عذرهایی باشد، زبان مادری را دانستن این افتخار است. هر یک مرد تاجیک امروز الحمدلله که جمهوری ما و شما همه مؤسسه ها و زبان تاجیکی، تمامی بگیم همون کاغذهایی که حجتهایی که در هر یک کارخانه ها وجود دارد همه به زبان تاجیکی گرداندگی هستند. از این خاطر با زبان تاجیکی خودمان سخن گفتن اینم یکی از فضل ما و شما را نشان میدهد. برای این کسانی که دیگر زبانها را مثال میدانند اینم افتخار است. من طرفدار همون جوان شخصی هستم که زبان مادری را داند. زبان از همه مهم در دنیا امروز زبان انگلیسی است. زبان انگلیسی را داند که در دنیا اولین زبانی که الحال می ایستد این زبان انگلیسی است. انگلیسی را داند. زبانهای روسی را داند. اینا زبانهایی هستند که شما در کدام دولتی که روین وقتی با زبان خود همونها صحبت میکنین شما اونجا غریب نمیشوین. اونجا شما انشاءالله باز عزتتان بلند میشود وقتی که شما با زبان خود همون مردم صحبت میکنید.
دواملای محترم، سوال من چنین است: اگر ملای یا شخصی از عهده نصیحت زن و فرزند خود نمی براید، از قفای او نماز خواندن یا سخنان او را گوش کردن درست است یا نه؟ ما خود شاهدی زنده هستیم که اکثریت فرزندان و دادران و خواهران آنها و دیگر کار و بار غیر اسلامی مشغولند، مگر آنها برای خودنمایانی به نماز می آیند؟ یعنی اگر شخصانی که صحبت آنها در زن و فرزند آنها تأثیر نمی کند، این معنای او را ندارد که وی لایق ملا امامی ندارد، بلکه اگر وی نگوید یا نصیحت نکند، این حالت وی لایق ندارد که پیشوا باشد. لیکن وقتی که پیشنهاد کند در برادرهای خود، در زن خود، در فرزندهای خود، لیکن اونها قبول نکنند، این حالت در این ملا گناهگار نیست. بلکه از پیغمبرهای خدا هم حضرت نوح بچهش کافر بود، هرچی دعوتش کرد این قصه قرآنی است، کنعان بچهش سخنش گوش نکرد. از این خاطر پیغمبر از پیغمبریش خط نزدن که فرزند تو چی است؟ فرزند تو کافر شده است. یا حضرت نوح را هم زنش کافره بود، حضرت لوط پیغمبر هم زنش کافره بود، سخنش گوش نمیکرد. از این خاطر این مانع نمی شود که اون کس یعنی ملا امام نباشد، بلکه حالت دوای ملا امام کردن، ملا امام شدن نمیتواند که اگر سکوت اختیار کند، یعنی دادر و برادر و زن و فرزندهای خود دعوتی به اسلام نکند، این حالت دوای گناهگار است. این حالت در اصل وای مثال حق پیشوایی ندارد، دیگرها را نصیحت کند و اولاد اجداد خود نصیحت نکند. لیکن وقتی سخنی را قبول نمیکنند، اینجا مسئله دیگر مسئله هست. السلام علیکم داملای محترم حاجی میرزا، ما یک گروه جوانان از ثبتهای شما سخنان تأثیر کننده شما را شنیده چنان شده ایم که 5 وقت نمازمان را در مسجد میخوانیم و رفیقان بی نماز را به نماز دعوت میکنیم. آنها با ما میگویند که تا دیروز خود فقط گناه میکردیم، امروز ملا شدیم. شما با ما و رفیقان ما چی گفتنی هستی؟ البته این بینهایت سخن قبیح هست که ما اگر در شأن یک برادری که وای مثال ایمان میارد، وای مسجد می آید، چی در سن 20 سالگی باشد، چی در 30 سالگی باشد، چی در 40 سالگی باشد، وقتی که پروردگار وای می بخشد، پس چی در کار ما و شما اون شخص را تحقیر میکنیم؟ من با باوری کامل از روی حدیث های پیغمبر خدا به شما میگویم که رسول اکرم گفتند کدام جوان یا کدام موی سفیدی که خدا را میشناسد و از گناههای کردگیش پشیمان میشود و به مسجد میآید و سوی خدا توبه کند، خدا توبه او را قبول میکند و آن چندین سالی که وی گناه کرده است همه او را به نیکی مبدل میگرداند. ما و شما حقوق نداریم که چی خواهر باشد، چی مادر باشد، چی دادر باشد، چی رفیق ما و شما باشد، او را تحقیر کنیم که تو تا دی روز عرق نوش بودی، تا دی روز زیناکار بودی، تا دی روز دیگر کارها بودی و امروز باز ملا شدی، امروز باز مسجد می آیی. اگر ما و شما ورق زنیم، حضرت عمر تا دی روز کارت کشیدگی بود، گفت تا اگر با این کارت سری رسول الله را اگر نبرم در غلاف این کار را جا نمی کنم. یکی خدا که هدایتش کرد در سن 27 سالگی ایمان آورد و با پیغمبر خدا خدمت کردند. از این خاطر این بسیار سخن قبیح است. این سخنی هست که دل برادر ما و شما را میشکند. برای همین هیچگاه ما و شما این عملها را نکنیم. این عملهای شیطانی هست. هر کسی که نباشد به درگاه خداوند بیاید، به مسجد بیاید، خداوند او را مغفرت میگرداند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. میخواهم یک چند نفرهای هستند در اینجا در حقشان دعا کنیم و بعدا رفیق سید علیوف هم در اینجا حضور دارند. به همه ما و شما معلوم است که امروز 9 سپتامبر هست، یعنی روز استقلالیت است. یک نعمت خیلی کلانی هست که خدا به ما و شما موفق گرداندگی است. برای همین یک صحبت اندکی دارند و از نام مثال حکومت به ما و شما یک
تبریکات میکنن این روز عید و بعدا ان شاء الله نماز میخوانیم. و همه شما گوشزد میکنم که در همین پهلوی چپ من یک عمارت میشود. ان شاء الله یک عمارتی میکنیم که الحال برادرای ما و شما از من هم گذشتند، یعنی در قریبی محراب نماز میخوانند از دو طرف و حتی در راهها جای نمازهای ما نمیرسد. و همینجا نیت کردیم با دستگیری این مصلحتچی هایی که در اطراف دارند، خدا برکتشون دهد، علال خصوص یعنی وکیل همین محله ما نکه حاجی رجب علی هستند و اینجا یک عمارت خدا خواسته باشد با دستگیری حکومت هم یک آشیانه دو آشیانه می شود و بسیاری از سهمگزارهای هستند که الکی سهم گذاشتند. انشاءالله این کاری خیر است، به یگان تشویش دادن شما هم انشاءالله ما را انجام می دهیم و این هم یک آبادی همین مسجد ما و شما می شود و آبادی همین شهر ما و شما می شود که زیاده از 1000 آدم انشاءالله ما در اینجا جا می کنیم. و اینجا چند برادرها از خوجند مبلغ‌های خودشان روان کردند. اکای بابا نظر هست، بچه اکای محمد نظر از همین محله، برادرمون اکای ایشان سید اکبر هست، یه حصار است. چند بار در این مسجد ما و شما یاردم‌های خودشان روان کرده ایستادند. ایشان فضل دین است از خوجند، این هم مبلغ روان کردند. و اکای شیراوگان بچه حاجی شاهین که خدمتگار همین مسجد هستند، اینها 4 نفر شده و یعنی مبلغی خود روان کردند و گفتند که باز آینده انشاءالله کمبودی ها شد باز دستگیری میکنیم که همین ساختمان شما انجام یابد. یک برادر حاجی محمود هم